سلام دوستای عزیزم، اگه برای اولین بار دارید کانال یوتیوب منو نگاه میکنید، من شقایق هستم و اینجا از تجربیاتم براتون آشپزی میکنم. امروز هم قراره غذای مورد علاقه خودم که باقالا قاتق هست و براتون درست کنم. همونطور که میدونید باقالا قاتق یکی از غذاهای پرطرفدار ما گیلانی هاست. با من همراه باشید تا مراحل درست کردنش رو با هم ببینید. دوستای عزیزم، برای درست کردن باقالا قاتق احتیاج داریم به پاچه باقاله. ما دو نوع پاچه باقاله داریم، محلی و کشاورزی، که همینطور که میبینید من پاچه باقاله هامو از شب قبل خیس کردم. چون فرق پاچه باقاله محلی با کشاورزی اینه که پاچه باقاله کشاورزی یکم درشترن و خیلی زود میپزن، ولی پاچه باقاله محلی یکم دیرپزه. به خاطر همین باید حتما از شب قبل خیسش کنیم. خودم از پاچه باقاله محلی که مامان یکی از دوستام خشکش کرده برام و زحمتشو کشیده، که از همینجا ازش خیلی تشکر میکنم، استفاده کردم که به این شکل و از قبل هر دو تا پوستشو کندن و همون موقع تو فصل بهار که وقت برداشتش هست اینا رو خشک کردن و آماده کردن. البته خب یه سریا فریزری میکنن و یه سریا به این شکل خشک میکنن، فقط از یه دونه از پوستش میکنن که بعد ما میتونیم تو آب خیس کنیم و پوست دومشو بکنیم. ولی ایشون دیگه زحمتشو کشیدن و از هر دو تا پوست در آوردن و الان آماده است. خب مرحله بعدی کار شویده که بهتره از شوید خشک استفاده کنیم. از شوید تر میشه استفاده کرد، ولی واقعا شوید خشک خیلی خوشمزه ترش میکنه. کره، 5 تا حب سیر، زردچوبه و نمک. مقدار مواد اولیه رو من حتما مثل همیشه براتون می‌نویسم. بریم با هم دیگه مراحل درست کردنش رو ببینیم. ما تو مرحله اول پاچه باقاله‌هامون رو می‌ریزیم داخل ظرفی که می‌خوایم توش درست کنیم. میدونید که توی گیلان باقالا قاتق رو تو ظرفای گمش درست میکنن که توش خیلی خوشمزه تر میشه، ولی خب ما چون نداریم تو همین ظرفا میتونیم درست کنیم. خب اول که باید اجازه بدیم تا یه مقدار آب باقالیا که توش هست خوش بشه، به همین خاطر یکم حرارت رو بالا میبریم تا این آب خوش بشه. خب الان تقریبا اون یه مقدار آبی که باقالی داشت گرفته شده و زمانش رسیده که ما یکم روغنش اضافه کنیم. خب و اولین کاری که میکنیم باید این مقدار سیری که داشتیم بهش اضافه کنیم و خوب تفتش بدیم. الانم تو همین مرحله زردچوبه و نمکی که داشتیم هم بهش اضافه میکنیم. خب ما باید یه مقدار این سیر و باقالی رو حسابی تفت بدیم. لیو پسر خوبی باش. چه پسری قند عسلی. اینجا آروم نشسته تا من کارام بکنم. عزیزم. خب یه چند دقیقه که سیر و باقالی رو با هم دیگه تفت دادیم، زمانش رسیده که این شویدی که داشتیم بهش اضافه کنیم. حواستون باشه شوید زیاد نریزید، چون اگه شوید خیلی زیاد باشه باقالا قاتقتون تلخ میشه. حدوداً 5 دقیقه بعد ما این شوید و باقالی و سیر رو با هم دیگه تفت بدیم. خیلی مهمه وقتی که خوب تفت میدید هم باقالیاتون خیلی له نمیشه و هم خیلی خوش رنگ تر میشه. حرارت آوردم پایین و اجازه میدم یه 5 دقیقه سرخ بشه. خب الان تقریبا 5 دقیقه هستش که من دارم این باقالیا رو تفت میدم و زمانش رسیده که آب جوش بریزم. حتما سعی کنید از آب جوش یا آب گرم استفاده کنید. آب سرد داخلش نریزید.
مقدار آبش هم نباید زیاد باشه، یعنی باقالی قاچاق ما نباید خیلی آب داشته باشه. مقدار آبش هم الان بهتون میگم دقیقا انقدر که یه مقدار بالای باقالیامون باشه، چون باقالی قاچاق اصلا نباید خیلی آبدار باشه. ببینید اینجا مقدار آبشو انقدر ریختم که فقط یک کم بالای باقالیاست، یعنی خیلی زیاد نیست. زمان پخت باقالی قاچاقمون هم بستگی به باقالی که داریم استفاده میکنیم داره دیگه. شما میتونید بعد از یه 10 دقیقه باقالیتون، یه دونه از باقالی رو در بیارید و نگاه کنید ببینید که پخته یا نه. همونطور که گفتم باقالیای محلی زمان پختشون یکم بیشتره. خب الان درشو میذارم و اجازه میدم یه 10 دقیقه بپزه. بعد از 10 دقیقه بهتون میگم که باید چیکار کنیم. همین تایم 10 دقیقه نگاه کردید و دیدید که باقالیاتون آماده است، پس باید تخم مرغش رو اضافه کنید. تقریبا یه 5-6 دقیقه گذشته. حتما باقالیتون رو هم بزنید تا تمام پاچه باقالی ها همزمان با هم پخته بشه و نگاه کنید الان همونجور که گفتم پاچه باقالی من زمان داره و چون محلیه یکم دیرتر میپزه. درشو میذاریم و اجازه میدیم اون تایم 10 دقیقه تموم بشه. ولی اگه پاچه باقالی شما کشاورزی هست حتما تو این مدت که من گفتم میپزه، به خاطر همین باید زودتر تخم مرغشو بزنیم. الان زمانش رسیده که اون مقدار کره‌ای که داشتیم رو بهش اضافه کنیم. کره خیلی خوشمزه میکنه و سعی کنید حتما از کره داخل باقالی قاچاقتون استفاده کنید. تو همین مرحله که ما کره رو اضافه کردیم تخم مرغش هم باید اضافه کنید. فقط توجه داشته باشید که حتما به باقالیاتون نگاه کنید و چک کنید ببینید که له نشده باشن. الان من تخم مرغ چهارم بهش اضافه میکنم و اصلا همش نمیزنم و اجازه میدم تا یه 20 دقیقه دیگه باقالی قاچاقمون بپزه. اینکه چند تا تخم مرغ میزنید دیگه به دلخواه خودتونه که دوست دارید چند تا تخم مرغ داخلش باشه. من 4 تا زدم چون همه دوست دارن که یه دونه تخم مرغ با باقالی قاچاقشون بخورن. خب دوستان، من تا باقالی قاچاقم آماده بشه میخوام برنجی که آب کشیدم و دم بذارم. قبلش میخوام یه تهدیگ خوشمزه درست کنم که من قبلا ویدیوی کوتاه این تهدیگ رو گذاشته بودم براتون، ولی الان باز میخوام درست کنم و شما ببینید. اگه دوست داشتید حتما شما این تهدیگ رو درست کنید، خیلی خوشمزه است. نصف لیوان آبو داخل قابلمه‌ای که توش میخوایم برنجمون رو دم بذاریم میریزیم. 2 تا قاشق پرم داخلش آرد میریزیم و خوب همش میزنیم. حواستون باشه زیر قابلمه نباید روشن باشه زمانی که این کارو میکنید. خب اینو به هم میزنیم. ببینید الان قشنگ آرد و آب با هم حل شد. زمانی که آرد و آب رو با هم حل کردیم یه مقدار زعفران و اگه نداشتید زردچوبه اضافه کنید و اینم مخلوط کنید. یه مقدار نمک و 2 قاشق روغن که من همینجوری چشمی روغن رو اضافه میکنم، ولی شما 2 قاشق بهش روغن بزنید کافیه و خوب همش میزنیم. و الان زیر گاز رو روشن میکنیم و یه ذره حرارت بالا میبریم و اجازه میدیم تا خودش رو جمع کنه. خب همینطور که میبینید الان این مایه‌ای که برای تهدیگ گذاشتیم کاملا جمع شده و من هر چقدر تکون میدم تکون نمیخوره و الان آماده است تا برنجمون رو برای دم کردن داخل قابلمه بریزیم. به همین شکلی که میبینید من برنج رو بهش اضافه میکنم. الان من همه برنجم رو داخل قابلمه ریختم. چند تا هم شیار ایجاد کردم توی برنجم و از اونجایی که ما شمالیا باقالی قاچاق رو بدون ماهیشور و ماهی دودی نمیخوریم، من یه مقدار ماهی دودی داشتم که الان میخوام بذارم روی برنج تا دم بیاد. توی این فاصله که ببینید به این شکل، توی این فاصله که برنج رو میذارم حدود 45 دقیقه بپزه، این ماهی دودی ما قشنگ پخته میشه و آماده میشه. خب من الان دم کنی رو میذارم
و اجازه میدم تا برنجم مدت 45 دقیقه بپزه. خب همینطور که میبینید باقالی قاچاق تقریبا آماده است و دیگه وقتشه که فلفلش رو اضافه کنیم و زیرش رو خاموش کنیم. همینطور که میبینید باقالیام قشنگ پخته و له نشده، تخم مرغام همینطور. خب الان من فلفلش رو اضافه میکنم و یه 5 دقیقه میذارم بپزه. یه مقدار فلفل اضافه، فلفل رو آخر میریزیم چون رنگ خورشتمون تیره نشه. الان تقریبا یه 5 دقیقه دیگه بذاریم بپزه. باقالی قاچاقمون آماده است. ببینید چقدر خوش رنگم شده. من الان میکشم و به شما نشون میدم. همینطور که میبینید برنجمون و این اشبل و ماهی دودی که گذاشته بودیم هم حسابی آماده شده و پخته. خب دوستای عزیزم، همونطور که دیدید باقالی قاچاق خوشمزه ما آماده شد. امیدوارم شما هم غذای خوشمزه رو درست کنید و کنار عزیزاتون از خوردنش لذت ببرید. اگه ویدیوی من دوست داشتید لطفا کانال منو سابسکرایب کنید، برای دوستاتون بفرستید، لایک کنید تا من با دلگرمی بتونم ویدیوهای بیشتری براتون درست کنم. مرسی که تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید.